اینجا بیشتر از 100 سال پیش تاریخ فراتبی یک بار ثبت و نوشته شد، اما تا به امروز فقط تصاویری بودن روی دیوار موزه ها. سلام، درود میگم به شما همراهان عزیز و با معرفت ایتاسیان. چیزی که در این ویدیو بررسی میکنیم یک داستان اینترنتی یا دستکاری دیجیتال و خطای پاریدولیا نیست. ما در حال تحلیل چند سند تاریخی از اواخر قرن 19 هستیم. تصاویری که لایه‌های پنهان اونها فرضیات ما رو درباره واقعیت به چالش میکشه. جزئیات در ساختار فراتبی و تکرار اونها در هر کجا و حتی در عکس‌ها شما باید بهش اهمیت بدید که اینجا و آنجا خبرایی هست. مبادا در بیخبری حقیقت سپری شیم. اونجاست که فرضیه باگ، نقص یا شبیه پنداری منتفی میشه. ما در اینجا نیستیم که اثبات کنیم، بلکه میخوایم باگ ها و داده های غیر قابل توصیف که در این جهان رخ دادن رو بررسی کنیم، در نقطه ای که علم هنوز پاسخی برای اونها نداره. پس با نگاه کاوشگرانه و تجربی بهش نگاه کنید. عکس‌هایی از فردریک ساره و آن ماری شوارتزنباخ در مسجد جامع و آثار تاریخی ورامین، آن هم در یک قرن پیش. نه با زبان داده خود، بلکه برای ساده شدن نکات ترجیح میدم با زبان و علم جهانی شرح بدم. امروز در فیزیک کوانتوم و نظریه ریسمان ها این احتمال مطرحه که جهانهای موازی یا ابعاد دیگری از انرژی دقیقاً در همین فضایی که ما نفس میکشیم وجود دارند، اما چشم انسان به دلیل محدودیت فرکانسی قادر به دیدن اونها نیست. اما آیا ممکنه تکنولوژی های قدیمی ثبت تصویر به صورت کاملا اتفاقی این فرکانس ها رو شکار کرده باشند؟ در سال 1897 و 1930 میلادی فردریک ساره و آن ماری باستانشناس و جهانگرد سرشناس برای ثبت بناهای باستانی وارد ایران شدند. آنها از دوربین‌های سنگین با صفحات شیشه‌ای استفاده کردند. فرایند شیمیایی این صفحات به شکلی بود که نور رو در طول موج‌های متفاوتی نسبت به دوربین‌های دیجیتال امروز ثبت می‌کرد. اونها این عکس‌ها را گرفتند تا معماری را ثبت کنند، اما ناخواسته چیز دیگری رو هم ماندگار کردند. از همون لحظه ورود عکاس به محوطه مسجد جامع ورامین روایتی تاریک در جریانه، مثل وجود این دو تابوت نما، اونم به رنگ سیاه که افراد اصلا متوجهش نبودن و ندیدنش. در نمای دیگه از بنا اهالی در حال پشمچینی گوسفندان خود هستند، اما با در نظر گرفتن این که هیچ راهی برای رفتن به بالای بنا، اون هم آسیب دیده ترین قسمت یا جایگیری در یکی از طاقهای گنبد وجود نداره، اما دو جوهره وجودی، یکی روی پشتبند گنبد و دیگری در مابین این طاق ایستاده و گویی بالهایی رو به بالا افراشته، البته با چهره سفید. در عکاسی آنالوگ مواد شیمیایی شیشه هرگز لکه‌ای با این سطح از تقارن اندام، سایه روشنهای منطبق بر دیواره و کنتراست دو قطبی ایجاد نمی کنند. شواهد کارشناسی نشون میدن که لنز دوربین آنماری ناظری صامت رو ثبت کرده که در فرکانسی نامرئی روی طاقها نشسته بود، موجودیتی که بیش از یک قرن است از آن ارتفاع به دشت ورامین چشم دوخته. و در این شهر همان جوهره وجودی سفید چهره جایی چنباته زده که بازم هیچ راهی برای رفتن بهش به نظر نمیرسه. نکته خیره کننده در آناتومی این فیگور تضاد شدید نوری در اندام حرکتی اون هست. دستها و پاهای او به طرز غیرعادی کاملا سفید و بازتاب دهنده نور ثبت شدن. باشه، اصلا این دو عکس نقص تصویر، اما این تکرارهای دقیق با همون ساختار چه معنی داره؟ حالا این عکس رو بازم گذرا میبینیم، اما
در نگاه اول برخی کارشناسان و عکس‌های تاریخی این خطوط رو ناشی از فرسایش شیمیایی امولسیون شیشه میدونن، اما وقتی لایه‌های نوری و سایه‌ها رو دقیق‌تر آنالیز می‌کنیم با یک تناقض بزرگ روبرو میشیم. این حجم از تقارن، فرم آناتومیک و تاثیر سایه روشن‌ها روی زمین و سازه با یک لکه شیمیایی تصادفی همخوانی نداره. انگار یک توده متراکم از انرژی یا یک میدان مغناطیسی قوی در اون لحظه در اونجا وجود داشته که ترکیب شیمیایی عکس رو در اون نقطه دگرگون کرده. اگه دوربین خطا داشت باید روی الباقی تصاویر فراطبیعی هم به همون شکل خطا اعمال میشد. اما اسیری ترین این تصویر اینجا که انگار کسی نیمه پنهان داره نگاه میکنه، اما نه، چیز مهمی نیست. در این دشت پارسی در کناره برج علاءالدین ورامین جلوه ای از بانوی فارسی اسیری نیمرخ چنان باوقار ایستاده که در افق نگاهش کنه، چنان که نگاه تو میبره به دل تاریخش، گویی برای هدف هیتایی باید ثبت میشده. در علم فیزیک سایه برای شکل گیری نیاز به یک جسم سخت داره، اما در یادداشت‌های ثبت شده هیچ شی یا فردی در این نقاط حضور نداشته. این حاله‌های متراکم نشون میدن که دوربین در حال ثبت تداخلات فیزیکی از یک منبع انرژی نامرئی بوده که در محیط حضور داشته و بر نور محیط اثر گذاشته و خودش هم سایه‌ای نداره. در نهایت عکس هایی که دیدیم الگوهای تکرار شونده رو نشون میدن. اگر این پدیده ها صرفاً خطای تصادفی ظاهر کردن فیلم بودن، نباید در کادرهای مختلف و تغییر زاویه ها رفتار یکسانی از خود نشون میدادن. از طرفی تصاویر برای دو عکاس با فواصل زمانی مختلف بودن. بررسی دقیق و کارشناسی این نگاتیو ها ثابت میکنه که دوربین استار و آن ماری در آن لحظات خاص از سال 1897 و 1930 دریچه‌ای رو به ثبت فرکانس های نادیدنی دشت ورامین باز کرده بودند. و حالا حیرت انگیزترین تصویر، زیبای اصیل، تصویری با استنادی ترین استناد از دنیای الف. خوب نگاش کنید. دنیای الف کیتن به همین زیبایی‌اند. چه چیزی یا چه کسی میتونه ایشون رو انکار کنه؟ تصویری متعلق به قرن گذشته در دشت ورامین و امروز در موزه ملی برلین، موزه هنر اسلامی. در آخر نظاره‌گر قیام. اول تا یک توضیح کوتاه میدم، خوب تمرکز کنید. اگر هیتایی باشید پیداش میکنید. این تصویر گروهی از مجاهدین و مبارزان مشروطه خواه سوار نظام ایل بختیاری و مجاهدین شمال رو سوار بر اسب در کنار پرچم سرنگ ایران عزیز نشون میده که آماده حرکت برای فتح تهران و شکست نیروهای استبداد محمد علی شاه قاجار بودند. توسط نومرولوژی یا علم اعداد کیتن که برخلاف هوش مصنوعی که در پردازش چنین تصاویری فوق‌العاده ابتدایی و ناکارآمده تونستیم با اعداد مفر 500 پانسر کدنویسی و در سیستممون اعمال کنیم که تشخیص میده نسبت پیکسل هایی که برآمدگی نیم صورت چشمی و احتمالاً پیکسل های پرتو هاله‌ای که چشم عادی و هوش مصنوعی تشخیصش نمیده. تونستیم بازنمایی از تجلی فرم صورتش رو هم به دست بیاریم. آیا حس نمی کنی دلیلی وجود داره؟ این نگاه نافذ، اون هم در همان لحظه باشکوه، یعنی کوچکترین تردیدی به این نگاه وجود خواهد داشت؟ از دید نظریه پردازان، علم و فیزیک مدرن هنوز پاسخ قطعی و آزمایشگاهی برای این پدیده ها ندارن. عده‌ای اصرار دارن که همه اینها بازی نور، سایه و خطاهای فیزیکی دوربین ها هست و عده‌ای دیگه این تصاویر رو مدارکی عینی و غیر قابل انکار از وجود ابعاد پنهان انرژی در طبیعت میدونن.
چون این علم با استنادات کتابت نشده و هیچ دانشوری نیز در این وادی به کمال نرسیده تا مستند کنه و اینجا جای استنادات اصیله. شواهد پیش روی شماست و قضاوت نهایی بازم با شماست. هر آنچه که بنده باور دارم که دارم، اما مهم من این نیست، چرا که قضاوت و نوع نگرش رو به عهده خودتون میگذارم و تفکر اصیلتون رو مهم و اصل میدونم. من بدین تاریخ و اصالت وانمایی کردم، میراث خاستگاهت تو خواهی گیر و خواهی فسخ بدان. و در آخر دوستتون دارم و چو هیتایی بدرود هیتایی.